یه بار گفتم یه جایی قصه میخوایم بگیم. آره میخوایم امشب قصه بگیم برای هم دیگه. من رفتم یه شهری، اونجا به من گفتن بیا بریم خونه یه کسی، روزه داره، ایام محرم سفر، آدم خوبیه، اتفاق ویژه هم براش افتاده، امام جمعه محترم شهر، دکتر فلانی نه همه شاهداش هستن، اتفاقی افتاده خودش برات بگه. رفتیم دیدیم یه محوطه خیلی بزرگی و یه منبری گذاشتن و سیاهی و تموم شده بوده اون دهگیاش که روزه میگرفته. اون شب دیگه روزه نداشت ولی خب هنوز سیاهی ها برقرار بود. سلام علیکم نشستیم و پسراش هم ماشاءالله بزرگ کنارش نشسته بودن و به اون آقا گفتن که آقا قصتو بگو. اونم حالا میخواست اول تعارف کنه، گفت حالا شما بگید دیگه. گفتن نه خودت بگو، میخوایم خودت بگی. آقای ماشاءالله نجار گفتش که بله من مریض شده بودم، جوان بودم، بچه هم کوچولو بودن، اینا کوچولو بودن، اینجا این اتاق دم یه اتاقی ما رو نشوندن. این اتاقمون بود، حیاتمون هم همینقدر بود. کارگر بودم، نجاری میکردم، کلیه هم از کار افتاد، مسیر مداواشو همه رو گفت دیگه منو گذاشتن زیر راپله بیمارستان، از بس بدنم تعفن کرده بود و فرستادن خونه که دیگه از دنیا بره. میگفتن چون بنیه بدنیش قویه مونده برش دارید اینو ببرید. میگفت منو آوردن خونه، دیگه حرفم نمیتونستم بزنم، دیگه کسی کمتر میومد تو اتاق، من گاهی به هوش میومدم گاهی از هوش میرفتم. محرم بود، مادرم از مجلس اعضای ابا عبدالله الحسین اومد، شروع کرد گریه کردن، یه دستمالی رو آورد، گفت من میخوام این دستمال رو به بدن تو بکشم. دستمالیه که درش اشک روزه ابا عبدالله الحسینه، حسین باید تو رو شفا بده. من میخواستم اشاره کنم مادر من دیگه از این حرفام گذشته، این بدن در به داغون رو گفت کرم زده بود بدنم، اینو کی میخواد درست کنه؟ شروع کرد گریه کردن، دستمالو میکشید رو بدن من، میگفت که یا ابا عبدالله بچه‌مو از تو میخوام. منم برگشتم گفتم دلم شکست با ناله های مادرم. گفتم آقا اگه منو شفا بدی من برات روزه میگیرم، شام میدم، تو کوچه ها شام میدم. میگفت این تو کوچه ها شام میدمش همجوری هی تکرار میشد برام، هیچی دیگه. میگفت یکی دو روز بعد به جای این که من دیگه لحظه های تمام شدنم باشه، دیدم یه آقایی روی این صندلی رو بر خودش نگه داشته بود و کنار من نشسته. اینقدر زیبا بود این آقا، من بیماری ناتوانی یادم رفت، بلند شدم نشستم، نمیدونم خواب بود یا بیداری. گفتم به به، این که میگن نظر به صورت عالم عبادت شما رو میگن. فرمود خب ماشاءالله نجار. وقت این آقا من نمیدونم خیلی از صدای اون آقا تعریف میکرد، میگفت صداش عجیب بود. فرمود چی میخوای؟ گفتم من با اربابم حسین کار دارم، میخوام منو شفا بده. فرمود خب من حسینم، ببین تو شفا پیدا کرده. میگه من دیدم نشستم، گفت بیا یه مقدار آب بخور ببین حالت خوب شده. از تخت اومدم پایین، تو حیاتی وسط یه شیر آب بود، آب خوردم. فرمود ولی روزه گفتی بگیر یا چند روز میخوای روزه بگیری؟ من که تو ذهنم نبود چند روز، فقط هی تو ذهنم بود من تو کوچه ها میخوام غذا بدم برات. گفتم که نمیدونم 10 روز. آقا فرمون چرا 10 روز؟ 18 روز بگیر به یاد مادرم که 18 ساله. این آقا میگفت من اصلا من اصلا خیلی
عبا هم دارم از نقل اینجور حرفا، از بس برای من اونجا سند و مدرک آوردن. همه مردم شهرشون هم میدونن اصلا این رفته بوده و برگشته. میگه اومدم و خانواده رو بیدار کردم، اونا منو دیدن با این قیافه جدید و شیون زدن، همسایه ها ریختن، فکر کردن من تمام کردن. دیدیم نه، متوجه شدن نه دیگه. ایشون میگفت خدا شاهده من تو صف نماز میرفتم، میگفتن این چقدر شبیه ماشاءالله مرحومه. چی شد راستی؟ میگفتم بابا من خودم هستم. سال بعد همون زمان آه در بساط نداریم، صدقه خور شده بودیم. گفتم یا ابا عبدالله من گفتم میخوام برات روزه بگیرم، پول ندارم. مادرم میگفت یه چایی بخر بده سر کوچه، حالا تا پول دار بشی. که نداری. میگفت خدا شاهده همونقدر که میسوختم برای مریضیم بیشتر میسوختم برای اینکه حسین گفتم من برات باید روزه بگیرم، شام بدم ندارم. میگه خدا شاهده تو حیاط نشسته بودم زجه میزدم، دوباره آقامو دیدم تو چه وضعی نمیدونم. فرمود ماشاءالله نجار چیه دوباره زانوی غم بغل گرفتی؟ گفتم آقا میخوام روزه بگیرم ندارم. فرمود تو بلند شو، تو روزه تو بگیر بقیهش با ما. فرمود ماشاءالله نجار همین تو حیاط روزه بگیر، برو یه جارو بیار خودم میخوام جارو کنم زیر پای عزادارم. بقیه ماجراشو من نگم. میگه بلند شدم با گریه اینجا رو مرتب کردم و نمازو خوندم. دیگه داشتم پتو پهن میکردم، یکی دیدم در زد. اومدم دم در، دیدم یکی از بازاریای شهرمون همینجوری داره با وانت اساس آورده، برنج آورده، سماور آورده، دیگ آورده، داره خالی میکنه، گریه میکنه. گفتم اینا چیه؟ گفت حرف نزن، هرچی تو دیشب دیدی منم دیدم. او حیات خونه ما خیلی کوچولو بود، این رفقا اومدن حیاتای خونه بغل رو گرفتن اضافه کردن. مثلا اینجا یه خونه بوده اضافه کردن، حالا ما سقف میزنیم محرما عزاد میگیریم. بعد بلند شد بریم از این ور حیات اون ور حیات، پای منبر داشتیم میرفتیم، زیبایی اینو شهود میکنی عزیزم. دستاشو باز میکرد و میبینی همه هستی من مال حسینه. همه هستی من مال حسینه، اون خونه من مال حسینه، حیاتم مال حسینه، همش مال حسینه. چه لذتی میبره، چقدر شیرینه اون زندگی. همه هستی من مال حسینه، همه هستی من مال حسینه.